سلام دوستان، امروز میخوام بهتون یاد بدم که چطور یک لامپ LED رو تعمیر کنید. نحوه باز کردن این لامپ ها هم به همین شکل است که در تصویر میبینید. این لامپ ها معمولا LED شون میسوزه و از اونجایی که همه LED ها با هم سری هستن باعث قطع شدن ولتاژ کل بورد میشه و یا مدار درایور لامپ دچار مشکل میشه. خب قبل از اینکه شروع کنیم حتما کانال رو سابسکرایب کنید. برای اینکه چسب رو از روی بورد جدا کنید میتونید از یک پیچ‌کشی یا حتی یک کاتر استفاده کنید. برای جدا کردن بورد از بدنه لامپ هم میتونید با استفاده از پیچ‌کشی و شیاری که گوشه بورد هست بورد رو از درایور و بدنه لامپ جدا کنید. خب این بورد درایورمون هست که معمولا آسیب زیادی نمیبینه. الان این لامپی که تو دست من هست LED هاش از نظر ظاهری سالم هستن. من اول LED ها رو تست میکنم، اگر سالم بودن مدار درایور رو تست میکنم. من اینجا 3 تا لامپ 9 وات دارم که مشکل 3 تاشون سوختن LEDه. برای جدا کردن LED از بورد دو راه ساده وجود داره. یکیش استفاده از فندکه و راه دوم استفاده از اتو. من معمولا از راه دوم استفاده میکنم. فقط کافیه اتو رو برعکس و ثابت نگهش دارید و بورد رو مثل تصویر روش قرار بدید. بعد از چند ثانیه LED از بورد جدا میشه. بعد از جدا کردن LED 3 تا روش برای تعمیر لامپتون وجود داره. روش اول استفاده از یک LED سالم هست. روش دوم استفاده از یک مقاومت هست. من در اینجا به جای استفاده از LED از یک مقاومت 10 الی 20 اوم استفاده میکنم و روش سوم میتونید روی بورد قسمت مثبت و منفی LED رو که جدا کردید رو با هم لحیم کنید و به اصطلاح اتصال کوتاه کنید. مورد 1 و 2 برای تعمیر این نوع لامپ ها عالیه، ولی مورد سوم عمر لامپ رو به شدت کم میکنه.
برای اتصال این قسمت هم میتونید از چسب سیلیکون و یا از چسب 123 استفاده کنید. ممنون که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنید و نظرتون رو درباره این ویدیو کامنت کنید و اگر هنوز سابسکرایب نکردین حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا وقتی ویدیو میذارم واسهتون نوتیفیکیشن بیاد. تا ویدیویی بعد بدرود.